امشب تمام گلهای جهان بوی دستان مادری را میدهند که قاب عکس فرزندش را عزیزتر از جان خویش در آغوش گرفته است. روز مادر است و بعضی خانه ها ساکت تر از همیشه اند. نه صدای خنده ای، نه پیامی، نه دستی که در بزند و بگوید مادر روزت مبارک. تنها چشمایی مانده که به در خیرند و دلهایی که هنوز صدای قدمهای رفته را از یاد نبردند. مادران داغدار شما را چگونه تسلیت بگویم وقتی خود واژه ها پیش صبر شما زانو میزنند. شما هر شب با خاطراتی مانده به جا، با پیراهنی که هنوز بوی فرزند میدهد. امشب اگر کسی نیست تا دستانتان را ببوسد، بدانید فرزندانتان در روشن‌ترین جای آسمان نام شما را صدا میزنند. روز مادر برای بعضی ها جشن است، اما برای بعضی مادران مرور جای خالی تمام جهان. و چه غمگین است این روز که دیگر کسی نیست که صدایش کند مامان، مادر عزیزم، دوستت دارم.